سلام، به دوره جامع اپلیکیشن پیکس آرت خیلی خوش اومدید. یه دوره فوق حرفه‌ای که قراره باهاش تصاویرمون رو ادیت کنیم، تامنیل طراحی کنیم، کاورهای اینستاگرام و کلیه کارهایی که مربوط میشه به ادیت عکس رو قراره تو این دوره بهتون بگم. پس اگه دوست دارید روی خودتون سرمایه گذاری کنید، این دوره رو از دست ندید و لایک کردن این ویدیو هم زمانی از شما نمیگیره و عوض شما این پیغام رو به من میرسونید که من بتونم دورهای بیشتری رو براتون ضبط کنم و باتون به اشتراک بذارم. نظراتتون رو هم کامنت کنید، برام میخونم و اگه مشکلی دارید حتما بگید که در ادامه دوره بتونم اونا رو پوشش بدم و توی ویدیوها بیانش کنم. بریم سراغ آموزش حرفه‌ای این اپلیکیشن. خب این بچه‌ها، شما اگه وارد پروفایل پیکس آرتتون شده باشید، به این صورت من نسخه اصلیش رو خریداری کردم. شما میتونید از گوگل سرچ کنید و نسخه اصلیش رو دانلود کنید، خیلی راحت. و اینجا حالا توی صفحه اصلیش میتونید حالا ویدیوهایی که درست کردید رو به اشتراک بذارید. یه سری پریست های آماده هست که میتونید ازشون استفاده کنید و اینجا اینا که کنارشون یه تاج هست واسه اونایی هست که نسخه اصلیش رو دارند و اینایی که حالا دیگه نداره رایگان همه میتونن استفاده کنن. به هر حال حالا این از این و میریم سراغ باز کردن یک پروژه جدید، وارد کردن تصویر، تنظیم سایز سندمون توی این جلسه. خیلی مهمه این جلسه، حتما با دقت ببینید که جلسات بعدی دچار مشکل نشید. روی آیکون مثبت اگه بزنیم این صفحه باز میشه که باز یه سری قسمت ها داره خودش که ما با فوتو کار داریم، یعنی با عکس. چون اگه بخوایم حالا روی ویدیو کار کنیم، اپلیکیشن های دیگه هستن که میتونیم باشون کار کنیم، مثل این شات که اینجا لوگوش رو میبینید. من توی پروژه ازش استفاده کردم، لوگوش رو اینجا دارید میبینید. و قسمت ویدیو هست که میگم از این شات، کپ کات و اپلیکیشن های دیگه میتونید استفاده کنید. تمپلیت های آماده هستن که بعداً بهتون میگم و درا اند کالر هست که میتونید نقاشی بکشید و حالا کار با رنگ ها و اینا هست که میگم در ادامه دوره اینها رو بهتون میگم. فوتو رو اگه انتخاب کنیم اینجا عکسایی که توی گالریمون هست رو بهمون نشون میده. میتونیم حالا سی آل رو بزنیم، عکسای بیشتری رو ببینیم یا اجازه دسترسی بهش بدیم که عکسای بیشتری رو داشته باشیم از گالریمون. و ریسنت پراجکت هست، پروژه هایی که اخیراً باشون کار کردید اینجا قرار میگیرن و اگه یه پروژه‌ای رو ناتمام گذاشتید و خواستید حالا یه ساعت دیگه بیایید روش کار انجام بدید، از اینجا میتونید دوباره اون پروژه رو باز کنید و روش کار انجام بدید. و این پایین یه قسمت های مختلفی هم اینجا هست که بلنک هست که صفحه خالی میتونیم ایجاد کنیم. AI ایمیج هست، حالا چیزایی که مربوط به AI و هوش مصنوعی هست میتونیم ازش استفاده کنیم. کلاژ هست و ریموو، فری استایل، اسلاید شو که اینها رو در ادامه دوره بهتون میگم. اگه الان بخوام دونه دونه اینا رو بهتون بگم خب هر کدوم زمان زیادی رو ازمون میگیره و خوبم نیست حالا برای شروع که من بخوام همه اینها رو بیام قاطی پاتی بهتون بگم و شما هم گیج بشید. خب و AI تول هم این پایین دوباره یه سری ابزارهای هوش مصنوعی هست که میتونید ازشون استفاده کنید. مثلا اسمارت بک‌گراند هست، بک‌گراند هوشمند میاره به کارمون میده، یا مثلا تکست تو ایمیج هست، متن بهش میدیم و بهمون عکس تحویل میده که همه اینا رو در ادامه بهتون میگم. خب و ترندینگ بک‌گراند هست، یه سری بک‌گراند هایی که ترند شدن توی فضای مجازی رو اینجا برامون قرار داده. میتونیم از این بک‌گراند ها هم استفاده کنیم. یا مثلا ریموو بک‌گراند هست، میتونیم بک‌گراند سوژمون رو حذف کنیم. خودش اینجا یه سری پریست های پیشفرض بهمون داده که میتونیم ازشون استفاده کنیم. خب این محیط کلی اپلیکیشن بود. بریم که یک سند خالی ایجاد کنیم و تصاویرمون رو وارد کنیم. واسه شروع بلنک رو انتخاب میکنم و اینجا میبینید یک حالت شطرنجیه. این یعنی یک حالت ترانسپرنتی ما الان داریم. ترانسپرنت یعنی شفاف و بدون بک‌گراند. وقتی یه قسمتی از سندتون دیدین که حالت شطرنجی داره، بدونین که اون قسمت هیچ رنگی، هیچ پیکسلی توش نیست و راحت دیده میشه. حالا اگه به صورت PNG ذخیره کنید فایلتون رو، عکستون رو، اون قسمت همچنان خالی باقی میمونه. چون فرمت PNG، اینا رو بچه‌ها یاد بگیرید، خیلی به دردتون میخوره. فرمت PNG میتونه تصاویر بدون بک‌گراند یا ترانسپرنت رو، همین قسمت شطرنجی رو توی خودش داشته باشه. اما اگه به صورت JPEG
که حالا معمولا شاید دیده باشید، J P و G یا J P E G. اینها یه فرمتی از تصاویر هستن که میان تصاویر رو فشرده تر میکنن، جزئیات کمتری داره تصویر، کیفیت تصویر یه مقدار پایین تره، حجم تصویرم پایین تره در اکثر مواقع. و حالا سعی میکنم یه ویدیوی جداگانه درست کنم راجع به فرمت تصاویر که در موردشون بدونید که خیلی میتونه براتون کاربردی باشه و یه دید کلی بهتون بده که حالا اگه فرمت های مختلفی از تصویر رو دیدین بدونین که کاربردشون چی هست و کجا میتونید ازشون استفاده کنین، چجوری باید بسازیدشون. خب پس این شد از سند ما. سندی که الان به صورت پیشفرض برای ما ساخته حالت مربعی هستش. مربعی برای کجا کاربرد داره؟ برای پست‌های اسلایدی اینستاگرام که معمولا به صورت مربعی هستن و یا حالا به صورت پورتریت هم که یه مقدار ارتفاعمون بیشتر هست توی اینستاگرام استفاده میشه. پس این حالت مربعی هست. برای اینکه بخوایم سایز سندمون رو تغییر بدیم میتونیم از قسمت تولز و اینجا بیایم کراپ رو انتخاب کنیم و اینجا نسبت‌های مختلف تصویر رو برامون قرار داده. ببینید اسکوئر چیزی هست که ما الان داریم حالت مربعی هست و اینجا باز بغلش اسکوئر هست که واسه اینستا زده، پورتریت هست، یه مقدار عرض کار کمتر هست از ارتفاع. خب قسمت استوری هست، واسه استوری اینستاگرام میتونید این رو استفاده کنید که همون نسبت 9:16 هست، یعنی ارتفاع ما بیشتر از عرضمون هست. و نسبت 3:4 که همین نسبت پورتریت هست و 3:2 16:9. چیزایی که مهم هستند برای ما نسبت مربعی اینستاگرام هست، پورتریت هست، استوری هست همون نسبت 9:16 و قسمت 16:9 برای کاور یوتیوب استفاده میشه. پس برای ریل ما از همین استوری استفاده میکنیم، حالت مربعی پست‌های اسلایدی از اسکوئر، یا برای پست هایی که یه حالت پورتریتی دارن یه مقدار نسبت به استوری ارتفاعشون کمتره از پورتریت استفاده میکنیم. کاور یوتیوب هم که شد نسبت 16:9. اینجا هم بچه‌ها البته یوتیوب رو اینجا زده برامون که بهتون نشون بدم کجا رفت. ببینید یوتیوب رو خودش هم اینجا پیشفرض برامون گذاشته، ولی خب همون نسبت 16:9 هستش. خب پس من میام و حالا چون میخوام جنبه آموزشی داره یه حالت استوری رو یا نه بیایم پورتریت رو به نظرم بهتره انتخاب میکنم، اپلای رو میزنم. برای وارد کردن تصویر ما از قسمت اد فوتو میتونیم استفاده کنیم. تصاویرمون رو هر چند تایی که خواستیم رو اگه روش کلیک کنیم اینجا این پایین قرار میگیره، میگه 1 از 11 تا تصویر من اینجا دارم و میگه یه دونش رو انتخاب کردید. اگه گالریتون رو باز کنید خب طبیعتا هر کسی و هر تعدادی که خواست میتونه وارد کنه و اینجا من همین تصویر رو میتونم انتخاب کنم و وارد کنم. یه سری قسمت هم اینجا هست بهتون بگم، میتونید مستقیم از دوربینتون وارد کنید. خب یعنی انتخابش کنید، دوربینتون باز میشه، دسترسی بهش میدید و عکس میگیرید. یا از قسمت سرچ رو اگه بزنید خود پیکس آرت که کتابخانه بسیار بزرگی داره، کتابخانه بچه‌ها منظور از کتابخانه اون بانک اطلاعاتی هست که یه اپلیکیشن، یه برنامه، یه سایت در اختیار ما قرار میده که پیکس آرت هم این بانک تصویر و حالا نمیدونم براش و چیزهای خیلی مختلفی داره که میتونه در اختیارمون قرار بده و ازشون استفاده کنیم. پس اینجا میتونید تصویر انتخاب کنیم، مثلا تصویر طبیعت میخواید، لندسکیپ رو میزنم، لندسکیپ. خب ببینید و یه سرچ اگه بزنم ببینید اینجا کلی تصویر طبیعت و حالا منظره برامون میاره که اینجا این پایین هم میتونید از پیکس آرت انتخاب کنید، کتابخانه خود پیکس آرت، یا آن اسپلش. آن اسپلش چی هست؟ آن اسپلش یه وبسایت هست مثل حالا همین پیکس آرت که البته پیکس آرت میگم مثل کتابخانه پیکس آرت. آن اسپلش هم یه حالت شبکه اجتماعی طور داره که افراد میرن اونجا تصاویرشون رو آپلود میکنن، برای فروش میتونن بذارن یا به صورت رایگان، که معمولا اکثرشون به صورت رایگان اونجا قرار دارن. ببین اینجا اگه انتخابش کنم که من تصاویری که آن اسپلش قرار میده خیلی تصاویر بهتری هستن و ازشون میتونید انتخاب کنید.
اینا که تاج دارن همونطور که گفتم واسه افرادی که نسخه اصلی پیکسارت رو دارن که گفتم میتونید توی گوگل سرچ کنید، خیلی راحت از سایت ایرانی دانلودش کنید. و اینایی هم که حالا تاج کنارشون نیست که اینجا نمیده، حالا خیلی کم الان پیدا شده، کلا نسخه پریمیومش رو اینجا گذاشته و میتونید از اونها هم استفاده کنید. خب بذارید من از همین تصاویر بیارم که کارمون هم قشنگ تر بشه. مثلا این تصویر رو انتخاب میکنم، اینو حذفش میکنم، این یکی رو هر کدوم خواستید حذف کنید روی ضرب در بزنید تا حذف بشه. یه نکته اینجا بهتون بگم، اگه میبینید آموزش ها طولانیه، چون من خیلی کامل دارم براتون توضیح میدم و دوست دارم از پایه از صفر یاد بگیرید. اگه واقعا میخواید یاد بگیرید این آموزش ها رو ببینید، وقت بذارید، روی خودتون سرمایه گذاری کنید که حالا پس فردا اگه پیکسارت هم نبود یه اپلیکیشن دیگه بود، خیلی راحت بتونید با اون اپلیکیشن هم کار کنید، چون همه اپلیکیشن ها یه سری نکات پایه‌ای دارن، یه سری قوانین دارن، یه سری اصطلاحات هست که اگه اونا رو بلد باشید توی همه اپلیکیشن ها میتونید ازشون استفاده کنید. اگه هم دوست داشتید تا اینجای آموزش رو چیزی به حالا آموختهاتون اضافه شد، لایک کنید و انرژی بدید که حالا هم من انرژی بگیرم، هم پیشنهاد داده بشه این ویدیوها به سایر افرادی که دنبال آموزش های خوب هستن. پس این از این اد رو میزنم، منتظر میمونم دانلود بشه و بچه ها دقت داشته باشید، فکر کنم باید VPN تون هم روشن باشه. خب تصویرمون الان وارد شد و میبینید دیگه الان این تصویر ما اینجا قرار گرفته و اطرافش حالت شطرنجیه. این یعنی اگه ما الان تصویرمون رو ازش خروجی بگیریم، این قسمت نشون داده میشه اگه به صورت PNG خروجی بگیریم و این قسمت رو ما هیچی نمیبینیم ولی جزء تصویرمون هست و اینو ما میتونیم بزرگترش کنیم و اندازه دلخواه قرارش بدیم و با 2 تا انگشت میتونیم سایزش رو تنظیم کنیم. و برای اینکه چرخش به تصویرتون بدید روی این گوشه میتونید کلیک کنید و به تصویرتون هم چرخش بدید. اگه خواستید مستقیم توی مرکز قرار بگیره، وقتی چرخش بهش بدید یه خط زرد اینجا قرار میگیره، این یعنی تصویرتون تراز هست توی خط افقی. و باز اگه بگیرید تصویرتون رو بچرخونید، ببینید میخوام دقیقاً مرکز قرار بگیره، میارم اینجا یه خط قرار میگیره، یعنی از توی حالت ارتفاعمون و عمودیمون تراز هست، یه ذره که تغییرش بدم اینجا ببینید یه ذره میام این برتر، این الان دقیق وسط مرکز قرار گرفته. اگه خواستید این تصویرتون رو حذف کنید نباشه، میتونید ضرب در رو بزنید و حذفش کنید، یه تصویر دیگه وارد کنید. و اگه هم خواستید تصویرتون رو سایزش رو از یه طرف خاصی بزرگتر کنید، روی این پوینت هایی که این وسط تصویرمون هست، روی خط لبه‌های تصویرمون، مثلا از این طرف میخوام بزرگتر بشه، ببینید میکشم تصویرم رو، ولی دقت داشته باشید توی این حالت تصویرتون از حالت اصلیش خارج میشه یا از بالا اگه خواستید. خب و اگه هم جای اشتباه کردید، مثلا اینجا من اینو میکشم و اشتباهاً زیاد این کار رو انجام میدم، با این کلید اینجا این آیکون رو اگه بزنید یه مرحله برمیگرده عقب‌تر. هر چقدر که شما بخواید برگردید به مراحل قبل‌تر میتونید از این استفاده کنید، از این آیکون، ببینید و هر چقدر اگه زیادی برگشتید میتونید از این آیکون استفاده کنید که رو به جلو باشه.